غروب جام است دوباره، دل تنگم خونه داره، دل تنگم خونه داره. از هر کی دیدید بپرسید کجا آقام خونه داره، کجا آقام خونه داره. باز منو گریه منو ساری باز نشد رفته گرفتاری، باز نشد رفته گرفتاری. باز نیومد یار که میخونم از همین شعرها یه تکراری، از همین شعرها